بهترین آلبوم های سال 2023، آلبوم دوم Rebuilding the Mountain از گروه Royal Thunder. سال 2004 توی آتلانتای ایالت جورجیا یا آمریکا یه دختری به اسم ملانی پارسونز که خواننده و بیسیست بود با یه پسری به اسم جاش ویور که گیتاریست بود یه گروهی رو شکل دادن به اسم Royal Thunder. یه درامر هم داشتن که حالا ما کار نداریمش. میخوام زودتر برسم به اصل ماجرا. اینو اولین ایپیشون رو به هزینه خودشون تو سال 2007 منتشر کردن و تونستن با همین ایپیه یه قرارداد جور کنن و تا بیان خودشون رو جمع و جور بکنن یکم طول کشید و آخر سر اولین آلبومشون رو تو سال 2012 منتشر کرد. همین اولین آلبوم نشون میداد که با عجب چیز محشری طرفیم. اینا از باغچه موسیقی گرانج دهی 90 سنگینی فضا و وکال عصبانیش رو چیده بودن، با موسیقی کلاسیک هارد راک دهی 70 تزینش کرده بودن، کلش رو پیچیده بودن توی موسیقی سایکدلیک راک، یه روبان آلترناتیو راک هم زده بودن روش. با اینکه این دسته گله خیلی خوشگل و جذاب بود، مونتا ارزش اصلی گل به عطرشه که واسه کار اینا آواز استثنایی ملانی پارسونز میشه همون عطره. به قول مجله رولینگ استون، موسیقی رویال تاندر با آواز ملانی پارسونز یه طوریه که انگار جنیس جاپلین و لید زپلین رو با هم قاطی کرده باشی. یه چیز دیگه ای هم که اولین آلبوم اینا رو خاص میکرد این بود که لیریکس اکثر آهنگاش تأثیر گرفته از تجربه شخصی و مشترک پارسونز و ویور سر عضویتشون توی یه کالت مذهبی بود. ملانی پارسونز خواننده و جاش ویور گیتاریست وسط کاراشون دل و قلوه‌شون زد بالا و وارد یه رابطه جدی شدن که خیلی زود باعث شد که با هم ازدواج بکنن. مونتا مثل اکثر آرتیستایی که در اون گروهی با هم ازدواج میکنن اینا هم به مشکل خوردن از هم جدا شدن. اما جدایی پارسونز و ویور فقط توی زندگی مشترک اتفاق افتاد. خیلی جدی تصمیمشون این بود که نذارن این قضیه روی فعالیت حرفه‌ایشون تأثیر منفی بذاره، چون میدونستن که فارغ از مسائل شخصی کنار هم میتونن تو کارشون موفق باشن. آلبوم دوم رویال تاندر که تو سال 2015 منتشر شد تأثیر گرفته از همین قضیه جداییشون. تم جدایی این آلبوم رو خیلی از منتقدا با شاهکار گروه فلیتوود مک یعنی آلبوم رومرز مقایسه میکنن. آلبوم دوم چند درجه از آلبوم اول قویتر و جوندارتر بود، هم از لحاظ موسیقی و لیریکس و محتوای مفهومی آهنگا، هم از نظر آواز پر از خشم و در عین حال پرسوز و گداز پارسونز. دو سال بعدش سر آلبوم سوم که تو سال 2017 اومد، نه تنها پیشرفت گروه متوقف نشد بلکه باز از هر نظر چند لول قویتر و بهتر از قبل شده بودن. منتها حال ملانی پارسونز خوب نبود، روحش داغون و خسته بود، از چندین جهت فشار داشت بهش میومد. با کسی که یه زمانی عاشقش بود و ازدواج کرده بود همچنان داشت کار میکرد. پذیرفته بود که به کار با هم ادامه بدن، اما معنیش این نبود که اذیت نمیشد. حضورش توی اون کالت مذهبی هم نه تنها بهش کمک نکرده بود بلکه بیشتر ذهنش رو درگیر چیزایی کرده بود که واقعا لازمشون نداشت. اینجا بود که متاسفانه اعتیاد زدش زمین. نه فقط ملانی بلکه دوتای دیگه، یعنی ویور و درامرشون. رویال تاندر یه گروه 3 نفره بود، اون دوتام نه به اندازه پارسونز، اما اونام توی یه مسیری افتادن که درگیر مواد شدن. اعتیاد 3 عضو گروه روی فعالیتشون بدجور تأثیر گذاشته بود. قبلا همه چی واسه شون موسیقی بود، اما کم کم پارتی کردن از موسیقی براشون مهمتر شده بود. کار به جایی رسید که داشتن همه چی رو از دست می دادن. خودشون فهمیده بودن که دارن به سمت نابودی میرن. چه اجراهایی که سر همین قضیه خراب کردن، چه موقعیتایی رو که از دست دادن، چه تمرین‌ها و کنسرت‌هایی که پیچوندن. بعد از یه مدتی ولی ویور خودشو جمع کرد. سال 2019 بود که دید دیگه از لحاظ جسمی و روحی چیزی براش نمونده. با یه دختری وارد رابطه شد، الکل و مواد رو گذاشت کنار، چسبید به موسیقی و زندگیش. پارسونز ولی ولکن نبود. کرونا هم که شد، درامرشون هم که ول کرد رفت، رسما دیگه نمیشد کاریش کرد. مجبور شدن که گروه رو تعطیل کنن. واسه ملانی همین تعطیلی، همین دور شدن از کاری که عاشقش بود، باعث شد که بدتر از بد بشه. بعد از یه مدتی ویور با یه سری آرتیست دیگه یه گروه جدید را انداخت. پارسونز افتاد به التماس که من رو هم بازی بدیم. ویور دلش سوخت، آوردش سر تمرینا که راش بندازه. اما ملانی به قدری مست و های بود که واقعا نمیشد کاریش کرد. با فشار بقیه اعضای گروه ویور مجبور شد که پارسونز رو بندازه بیرون. حال پارسونز روز به روز خرابتر میشد. اونقدر واسه چیزایی که از دست داده بود غمگین بود که حتی موسیقی هم گوش نمیکرد که یه وقت یادش نیفته چی بوده و چی شده. تا اینکه بعد از یه مدتی خیلی تصادفی پارسونز اون درامرشون که رفتنش نقطه شروع انحلال گروه بود رو دید.
همچون خوشحال نبودن از دیدن هم. جفتشون عصبانی بودن. پارسونز میگفت رفتن تو باعث شد گروه تعطیل بشه و من بدبختم. اون میگفت اعتیاد تو باعث شد که من بذارم برم. برخوردشون دوستانه نبود. منتها باعث شد که ارتباطشون دوباره شکل بگیره. که بعد از یه مدتی دوتایی به این نتیجه رسیدن که با ویور تماس بگیرن و پیشنهاد این که ببینن گروه رو میتونن یه بار دیگه سرپا کنن یا نه رو باهاش مطرح کنن. قضیه واسه دوران کروناس. ارتباطشون مجازی بود. ویور از موضوع استقبال کرد و قرار شد که گروه دوباره زنده بشه و روی یه آلبوم جدید کار کنن. ایده اولیه آلبوم جدید تو همون چتای دوران قرنطینه شکل گرفت. وقتی هم کرونا آروم شد، قرار رو گذاشتن که برن توی استودیو کار جمع کنن. منتها از بعد داستان پارسونز همچنان تو هپروت بود. دیر میرفت سر قرار، بعضی وقتا اصلا نمیرفت، دو نفر دیگه نمیتونستن پیداش کنن. اعصابشون رو به هم ریخته بود. واقعا غیر قابل اعتماد بود. تا اینکه یه شب توی نوامبر سال 2022 که پارسونز مثل اکثر شبای دیگه توی چند سال اخیرش پارتی کرده بود و غرق شده بود توی الکل و کوکائین، خبر نداشت که کوکائینی که گرفته ناخالصی داره و با یه ماده به اسم فنتالین قاطی شده. احساس کرد که اوکی نیست، که اوکی نبودنش فرق داره با وقتهای دیگه. تا حدی که زنگ زدن اورژانس بیاد. آمبولانس اومد و یه معاینه کوچیکی کردن و فهمیدن که پارسونز اووردوز فنتالین کرده. فنتالین انگار یه چیز وحشتناکیه، میگن که 3 برابر قوی تر از هروئینه. تو پرانتز بگم همین فنتالین باعث مرگ پرینس و تام پتی و بیسیس اسلیپ نات یعنی پال گری و خواننده گروه پاور تریپ یعنی رایلی گیل و خیلی های دیگه شده. سوار آمبولانس کردنش که ببرنش بیمارستان، اما پارسونز نذاشت. با همون حالی که چند قدم بیشتر تا مرگ فاصله نداشت، از جاش بلند شد و گفت نمیرم بیمارستان، میخوام برم خونه. هر کاری کردن قبول نکرد که باهاشون بره. بردنش خونه، نذاش کسی پیشش بمونه. همه رو بیرون کرد. لباساشو در آورد و با لباس زیر رفت تو تراس واستاد و شروع کرد محکم چک زدن به خودش. قاطی کرده بود. نمیدونست میخواد بپره پایین یا میخواد از اون حال در بیاد. اون شب که این اتفاق افتاد، ضربه خودشو زد. اما بازم باعث نشد که پارسونز بی خیال الکل و مواد بشه. فقط یه درد به درداش اضافه شد. یه مدت کوتاهی واسه اینکه بتونه لیریکس آهنگا رو بنویسه، خودشو جمع کرد. اما بعدش دوباره پهن شد رو مواد و الکل. سال 2023 که شروع شد، اینا رفتن تو استودیو واسه ضبط آلبوم. تا اینکه تو ماه فوریه ویور دیگه نمیتونه تحمل کنه. اولتیماتوم داد به پارسونز. گفت یا میذاری کنار یا میذاریمت کنار. گفت یه بار اووردوز کردی، داشتی میمردی، من نمیخوام شاهد مرگت باشم. گفت نمیخوام خودخواهید آینده ماها رو هم نابود کنه. گفت دوستت دارم، چون دوستت دارم نمیتونم نابود شدن تو ببینم. پارسونز انگار فقط یه تلنگر لازم داشت. البته که این تلنگر نبود، یه پسگردنی بود بیشتر. خودش هم میدونست که دیگه نمیتونه اینطوری ادامه بده. فقط انگار باید یکی بهش میگفت که هنوز مهمه. روحیه داغونش به کنار، بدنش دیگه جواب نمیداد. تمام مدت حالش بد بود. وقت و بی وقت خون دماغ میشد، هی بالا می آورد، خون بالا می آورد. توی یه تماس تلفنی با ویور و دوست دخترش، همون دوست دختری که باعث شده بود 4 سال قبلش ویور ترک کنه، پارسونز همینطوری زار میزد و میگفت من نه تنها زندگی خودم رو نابود کردم، بلکه تو زندگی و هنرت رو هم داغون کردم. ویورز و دوست دخترش کلی باهاش صحبت کردن، گفتن که میتونی، فقط باید بخوای. تا اینکه بالاخره تو ماه فوریه پارسونز الکل و مواد رو گذاشت کنار رو ترک کرد. اینا هم تونستن بالاخره آلبوم جدیدشون رو جمع کنن، که همین ترک کردن ملانی پارسونز باعث شد که اسم آلبوم جدید بشه Rebuilding the Mountain، بازسازی کوه. کوه رو دوباره ساختن. اسم آلبوم رو ویور انتخاب کرد. قدیما یه فیلم وسترن دیده بود، یادش نمیاد چه فیلمی. توی فیلم یه کوه رو منفجر میکنن که یکی از کاراکترها میگه اب نداره، دوباره کوه رو میسازیم، یا یه چیزی تو همین مایه ها. ویور میگه اون که میخواد کوه منفجر شده رو بسازه، پس ماها میتونیم زندگی منفجر شده رو دوباره درست کنیم. آلبوم Rebuilding the Mountain بالاخره 16 جون 2023 به فاصله 6 سال از آلبوم قبلشون منتشر شد. آلبومی که به قول پارسونز مثل کندن یه قبر بود، واسه اینکه گذشته خودش رو توش دفن کنه. انگار که این آلبوم حکم تشییع جنازه پارسونز رو واسه خودش داشته باشه. نقص نداره این آلبوم، نهایت نداره خوب بودنش. آواز ملانی پارسونز به حدی قوی و تاثیرگذاره، یه طوری بین آرامش نجواگونه و فریادهای اسیانگر بازی میکنه که مو به تن آدم سیخ میشه. موسیقی یه طوری مالی خولیایی و روانیه که آدم رو، کوه رو، همه چیو میکوبه، نو میسازه. آلبوم تو دوران خیلی حساسی از زندگی پارسونز جمع شده. یه بخشش قبل از شبه اووردوزشه، یه بخشش بعدش، یه چیزایی هم بعد از ترکش.
اینجا نه بهش رو داریم نه جهنم، یه برزخ ترسناک و در این حال امیدوار رو داریم. یه نوار باریک بین این ور و اون ور، سردرگمی و تباهی و در این حال امیدواری و حرکت به سمت نور رو میشه توی لیریکس آهنگا مزه مزه کرد. یه چیزی که واسه من خیلی جذاب بود این بود که اینا واسه این آلبوم یه متنی رو نوشتن که اتفاقا توی قسمت بایوگرافی اسپاتیفایشون هم گذاشتنش. شروعش رو بگم بهتون، فقط بقیهش رو خودتون بریم بخونید. نوشتن که شانس دوباره توی موسیقی خیلی نادره، درست مثل شانس دوباره توی زندگی. توی یه اکوسیستم بسته که حتی کوچکترین فرصت‌ها رو از بین میبره، به ندرت پیش میاد که بشه دوباره از اول شروع کرد. توی سال 2023 هیچ کس به اندازه ای ما این موضوع رو درک نکرد. بعد از فروپاشی کامل زیر فشاری که روی دوشمون بود، دوباره متحد شدیم و بعد از 6 سال با یه آلبوم جدید برگشتیم. اونم چه آلبوم، چه شاهکاری. پس آلبوم Rebuilding the Mountain از گروه رویال تاندر میشه دومین آلبوم برتر من تو سال 2023.